کمتر جایی در ایران رو میشناسیم که هنوز کشاورزی به روشی سنتی انجام بشه یا عشایر خونه هاشون رو با چوب و برگ درختان درست کنند. اما اینجا در بلوچستان رد پای این سنت و فرهنگ گذشته هنوز زنده است و نفس میکشه. توی این ویدیو قرار گوشه ای از زندگی مردم بلوچ در دهستان شارک رو با هم ببینیم. ساعت 7 صبح بندر چابهار، استان سیستان و بلوچستان هستم و طبق معمول همیشه توی صف بنزین تا نوبتم بشه و برم بنزین بزنم. یکی از مشکلاتی که این استان داره متاسفانه نبود بنزینه. به خاطر همین هم از متاسفانه گردشگر جرئت نمیکنه با ماشین خودش بیاد توی استان، چون همیشه درگیر بنزین هست، بنزین آزاد، ولی لیتری 25 تومن، 30 تومن، 40 تومن دیگه، حالا بسته به روزش و ماهش داره. بنزینمون رو بزنیم، با یکی از دوستان میریم سمت شارک که 2 ساعتی راه داریم. ما آخر بنزینم نزدیم، 1 ساعت تقریبا وایسادم، دیدم اصلا تکون نمیخوره صف، گفتم ولش کن دیگه. دارم میرم دنبال پسرخاله رستم ایوب که با هم دیگه بریم سمت شارک. آقا ایوب هم سوارش کردیم، داریم میریم. سلامت باشیم. از اینجا دوری بزنیم. بریم حالا ایوب، بریم بلوک بازار یه دوری بزنیم، خریدی داریم انجام بدیم. اینم برای حمامه. آره از اینجا دور بزن. آخر هم اومدیم بنزین آزاد خریدیم، لیتر 30 تومن. ای خدا نریزیش. اینم از 10 لیتر بزنیم فعلا. دهستان شارک 116 کیلومتری شمال چابهار قرار داره. شارک یکی از دهستان‌های بخش تلنگ در شهرستان قصرقند هست. رودسر، گکدیم، دنسر، مچی، کدرم، زنر، گتیوان و شیخ کلک روستاهای این دهستان به حساب میان. ایوب رفت سوپرید با شیرینی اومده. اسمش چیه ایوب این؟ اسمش میشه لدو. لدو یه چیزی خاصیه، خیلی شیرینه، با شیر و شکر درست میشه، خیلی طعمش عالیه. امروز مهمون رستمی داریم، حالا میریم پیش عشایر. این حصیرهایی که میبافن بهش میگن اینجا داز. اینا اینجا زیاده، معمولا هم آدمایی که تنگ دستن و یکم بی بضاعتن، حصیر بافی هنوز رایجه اینجا دیگه. میان اینا رو میبرن با پای پیاده حمل میکنن، بعد میبرن. آقا رستم دستتون در نکنه. خب اومدیم پیش عشایر بلوچ، کپرهای زیباشون رو در این منطقه بسیار زیبا با این نمای کوها خیلی قشنگه. توضیحاتی بهمون میدن که هر کدومش حالا هر قسمت اینا یه اسمی داره. بریم ببینیم اینجا که تبدیل بود. خیلی خوش آمدید. ارادت بده. اما پیغمبر بله چیا توضیح بده واجب واسه چیه؟ یه بله اشیا ما گوشین شنگر، اشی نه اشیا ما گوشین کمب، ما بلوته لوگ درست بکنه اشیا نه اشیا ما گوشین تگری اشی بنده اشی ساده، این ساده اشی تگری اشیا محکم داری. خب این دپیگه همین ساده ای، این دپیگه لوگه شما چوش کنه موردی این دولا، این دپیگه ساده. ये मैं जिंदगी इसी गुशे कार्ज और शेंगेरी ये कार्ज
این بله ایشی سمانه ما بلوچی زبان ها سمانه ساده این ساده این ها یک چیه که ما پسا قدیم بدهیم ظرفی نه شما اینو دارم چی گوشیم ما ظرف گوشیم ما پسا قدیم ده نه ما زندگی و ما کار همش اینم یخچاله که تو اونجا استفاده میشه. یخچاله ایشی ما یخچاله. خب این که دیگه الان گالونه که رو پوش زدن، ولی خب قدیما برای خنک کردن آب بیشتر از مشک یا همون کوزه سفالی بوده که ما بلوچا بهش میگیم مت یا همون مت. البته اسم مختلفی داره. خب یه قسمت مکران یه اصطلاح دیگه به کار میبره، سرحد زمین یه اصطلاح دیگه به کار میبره، ولی خب این قسمت ها اینجوری میگفتن. الان هم اینجا یخچال چیزی نیست، همین گالون رو یه پارچه بهش بستن و آب رو یکم خنک میکنه دیگه. داد کریم خواسته واسطه. این هم یه داستان جالبی داره. ببین اینجا هیچ وقت از لیوان استفاده نمیکنن. این به عنوان لیوانه، چه مهمون بیاد چه عروسی باشه هر چی باشه، این ظرف به عنوان لیوان استفاده میشه، همه ازش استفاده میکنن. آره این نشستن هم اینجا دیگه آره ایستاده میگن خوب نیست دیگه، از همون قدیم الایام بوده، این رسم هنوزم هست. میگه زانو درد میکنه اگه ایستاده بخوره. این آب از اون بالای کوه میاد، از این لوله میره برای روستای پایین دست. ما یه شاخه گرفتیم اینجا برای مصرف خودمون. این آب مشاهده میکنه، این آب برای خورد خوراک گوسفندا بزا اینا استفاده میشه. برو چاری زیر بیا چاری کو زیر بکن برای پخت و آشامیدن اینا. گرم آقا ما همه داریم. زمستان خورگواری ما برای یعنی زنده چیر این کورا لاشارا یعنی آکورا گتیمان آدم بیچندا مثلا شارک آمادیم این جشکورا ما گوشین هر جگه ایشون نام هسته نه بلشن که یا موقعی ما هنچو تران کنه بل گشته کنی ما چند وقت همه دا نشتگیم پشت سر بلوتن که باران بیبی درست بارندگانی بیبی ما همه دا نشتگیم هنی در حال حاضر. میفرمان که وقتی که اینجا بارون باشه ما این محله میان 10 کیلومتر اونورتر بارون باشه ما میریم اونجا، جایی که آب باشه ما میریم همونجا که آب از آب استفاده کنیم. حالا ما تقریبا تابستان سال قبل اومدیم ولی همینجا هنوز موندگار شدیم. کپرهای این خانواده عشایر در دامنه‌های کوه گزیچک در شمال دهستان شارک برپا شده. خب شام یه موندیم میشه عشایر عزیز و زحمت کشیدن. اینو بهش میگن قرآنی.
کماچ بهش میگن، وری بهش میگن. این نونیه که از زیر خاک، زیر این شنزارا، بعد اول آتش روشن میکنن، بعد شنزارا که گرم میشه میذارن زیر زمین، بعد این آتش میذارن رو همون ریگ، بعد دیگه حدوداً یه 20 دقیقه دیگه اینجوری به این شکل در میاد. آره خیلی معروفه این. تو کوه که بری دیگه دیگه کو بری امین. توی بلوچستان غذا خوردن با دست انجام میشه و هر چند نفر با هم توی یه سینی یا بشقاب غذا میخورن. البته نه همه جا. این سبک غذا خوردن در گذشته در همه جای ایران رواج داشته، اما اینجا در بلوچستان هنوز این سنت و رسم قدیمی پابرجاست. شما ایران هم دیگه چاره شما رو وقت جاسم که ماتشون وره من واسه تیمتان داره ایران شما کجی من نه لکن نه ایران کریم نه نگری چه سر صبح روز دوم با رستم سوار بر تویتا بریم توی روستا هم چرخی بزنیم و این گاوایی هم که میبینی رو گردنش یه چیزی هست بهش میگن جوگ، و پایین ترش هم که دیگه داره کار میکنه بهش میگن ننگار، و یه ابزار دیگه هم هست اون آخر انتها، اونو بهش میگن مرزن، زمین رو صاف میکنه، هموار میکنه. یکی از دلایلی که کشاورزی در این منطقه هنوز به روش سنتی انجام میشه، کوچک بودن زمین‌های کشاورزی و درآمد کم مردم روستا هست. کم بودن وسعت زمین باعث شده که مردم روستا نخل‌ها رو در حاشیه زمین‌هاشون بکارن. این سبک از کاشت نخل رو توی بیشتر روستاهای بلوچستان میتونیم ببینیم. منطقه یکی از معروفترین حناهای ایران رو داره که به پاکستان صادر میشه. متاسفانه تمام زمین‌هایی که حنا داشتن رو برداشت کرده بودن و نتونستم تصویری ازش بگیرم.
الان هم که دیگه فصل کاشت بیشتر همین تره‌بار و سبزیجات ایناست. چند دقیقه پیش هم که دیدی داشت جو میکاشت. بعد اون پشتش هم چند تا سبزی کاشتن، فکر کنم پیاز و گشنیز و از این چیزا کاشتن. اینجا هم قراره ما میگیم باقالی با بانکلینک، به زبان بلوچی میشه بانکلینک. به زودی هم دیگه زمینو که کار کردن یکم خشک بشه بعد میکارنش. تو شارک 8 تا رشته قنات وجود داره شبیه به همینن. البته بهترینشون همین دوتان، یکی اینه، یکی حدوداً یه 500 متر اونورتر. این اسمش به زبان بلوچی همون قدیم اسمش رو رده گذاشتن. اون دهمیره، باز دنسر هست، باز یکی به اسم خود شارک هست، یکی هم اینوره بهش میگن بهتوکان. بعد روستای دیگه هم قنات معمولا دارن، روستای گتیمان، روستای زنر. و با وجود این که الان حدوداً 3 سال بارندگی نبوده، هنوز شما آبشو ببین، هنوز هم که هنوز خدا رو شکر خوبه. اون چاهایی که اون انتها همون ما بهش میگیم بنچات، حدوداً عمقشون ممکنه تا 30 متر باشه. یکی از این صحنه‌های جالب اینجا همین ماهی‌های داخل قناته. وقتی پاتو بذاری داخل آب، قشنگ همون ماساژ ماهی، خیلی باحاله. نکته جالبی همین ماهی ها هست که توی این قنات ها میبینیم. فقط توی این قنات نیست، خیلی از قنات ها به همین شکله. من نمیدونم اینا از کجا اومدن موندن اینجا. قناتی که به دست انسان درست شده و قبلش هم چیزی نبود، آب روونی به جایی راه نداشته. نمیدونم از کجا اومدن واقعا. نهار امروز حسابی ما رستم و انداختیم به زحمت. بعد از یه استراحت 1-2 ساعته، البته ظهرم بود، هوام خیلی گرمه اینجا، گفتیم یکم هوا خنک‌تر بشه که ادامه یه ویدیوهای روستا رو بگیریم. چی میگید رستم به این حصارا و پرچینا؟ هم پل میگن، هم وارد. ده خب تو زبان فارسی نیست، ولی در واقع همون وار میشه به انگلیسی. چه حالش می؟ جوره آقای داوود. سلام استاد موری، مزار چطوری؟ جوره رده برابره. ناکو چطوره؟ رده برابره، سلامته. که دیگه معروفه همون صندلی بلوچی، کمرزانیک بهش میگن. تعادل پا رو حفظ میکنه دیگه، مثل صندلی میمونه. وقتی اینو به این شکل در میاری دیگه راحتی، دستات هم میذاری اینجا، تموم دیگه. اینی هم که داره میدوزه بهش میگن سمان. بعد یه مدل دیگه هم هست بهش میگن تگرد که بیشتر خانوما میبافن. اینو اول همین دونه دونه است، این نگاه،
الان این نصف نیمه است، اون یه چند تای اونجا هست. اینا رو وقتی که درست میکنن بعد 20 تا رو یک جا میکنن اینجوری دیگه به هم میدوزن و یه میفروشن. ولی هر یه بیلی 12 ساعت 2 ساعته ها 12 ساعت بیل 12 ساعت هر یک 9 بیله نه 9 بیل یعنی 4 روز و نیم 4 روز نیم بی ها 9 بیل آب توزیع آب اینجا اینجوریه که به بلوچا میگن که 9 بیله. خب 9 بیل اینجوریه که هر یک بیل میشه 12 ساعت. بعد دیگه همینجوری توزیع میکنن بر اساس کسی که سهمیه، اگه کسی سهمیه 1.5 ساعت داشته باشه مثلا میگه من یک اشتک آب دارم، اگه 3 ساعت داشته باشه میگه من یه چارک دارم، نیم بیل داشته باشه 6 ساعته دیگه همینجوری تایمشون هم که مشخصه دیگه. میه چوبی خب داره لکتا و سب کا این چکه کتا یه اندازه خب نی پتا ایشه چو یر کنا کتا یه انگشت یه دولا یه سب کا کنترل لکنا کتا. تمام مناطقی که تا الان رفتم و از آب قنات برای کشاورزی استفاده می شده، آب قنات توسط میراب و با یک کاسه که تهش سوراخ بوده تقسیم می شده. هر کاسه توی یه مدت زمان مشخص پر می شده که نسبت به سهم هر کشاورز از یک کاسه تا چندین کاسه سهمش می شده. اما اینجا از یک شاخص آفتابی استفاده می شده و بر اساس سایه‌ای که ایجاد می‌کرده سهم آب تقسیم می‌شده. چون مدت زمان زیادی هست که از این روش استفاده نمیشه، نتونستیم اطلاعات دقیق‌تری در موردش پیدا کنیم. اگر کسی در مورد این نوع تقسیم آب اطلاعی داره، حتما توی نظرات برامون بنویسه. اسمش به زبان بلوچی سواسه. الان که از مد افتاده ولی خب هنوزم هستن بعضی تو پاشون میکنن. نحوه ساختش هم همین با داز، همون برگ داز اینو میبرن، بعد تناب و وقتی که تناب که درست شد دوباره اینو با یه سنگی هست اینجا فکر کنم نمیدونم هست یا نه، اون سنگ باش میکوبن، آب میزنن بهش، بعد دیگه درستش میکنن. خب نونی که دیشب خوردیم اونجا پیش عشایر، حالا قراره اینجا برامون درست کنن که طرز تهیه‌اش رو ببینیم چطوره. اینم نون آماده شده با طرح قلب، نون پورانیک بهش میگن. نون هم بیشتر توی بیابون و حالا صحرا وقتی میرن بیرون از روستا درست میکنن، برای که حالا یه چیزی باشه سردستی بخورن. بیشتر هم تیلیت میکنن، حالا با خورشت یه چیزی میخورن. تو نون سفتیه. قلعه شارک یکی دیگه از دیدنی‌های این دهستان است که در بین زمین‌های کشاورزی و نخلستان قرار داره. قلعه از 3 بخش نظامی، مذهبی و اقامتی تشکیل شده. 4 برج در این قلعه وجود داشته که فقط یکی از این برج‌ها باقی مونده. به گفته اهالی محل این برج 6 طبقه بوده که امروز 4 طبقه از اون باقی مونده. به نظرم زیباترین بخش این قلعه درهای قدیمی قلعه هست که طرح‌های زیبا و خاصی رو روی چوب در آوردن. یه چیز جالبی که الان توی این در دیدیم،
نمادی است که اینجا حکاکی شده و تقریبا شبیه درفش کاویانی، اون نقشی که روی درفش کاویانی. بعد از یه روز گرم و طاقت فرسا با رستم عزیز. رستم برای ما که گرم نیست، خیلی خنک. برای ما گرم. الان اگه خب. چهره من رو نگاه کنیم بشاشی ولی خب هنوزم عرق کردی. دمتون گرم که تا اینجای ویدیو همراهمون بودید. اینجا دیگه ویدیو رو ما تموم میکنیم. امید خدا فردا صبح در باحالی هم داره این باغاشون. ببین اینم دره، اینا همش میراث گذشتگانه. جالبه. آره فردا صبح ما با رستم میریم سمت انشالله. فیروزآباد، بریم مراسم برداشت برنج رو هم ببینیم که یه ویدیو هم از اونجا براتون اونجا هم داستان داره، داستان درست کنی. داستان این داستان ادامه داره. ارادتمند همگی. کانال رو هم یادتون نره سابسکرایب کنید، اگر سابسکرایب نکردید لایک و کامنت هم یادتون نره. ارادتمند تا ویدیو بعد. लाडे लाडे गुल लाडे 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 गुल पदा डोला निग्रुंबग मान कहाँ तवारो चापे मरची शादे हानी जनी गोदर पादी कंद को बिलिन पदा हम गोट बाचू